ولی ما خیلی کوتاه یه تست خیلی جالب داریم. آقا اگه ما یه دونه اسکلتون دیگه با 2 تا اسکلتون اینجا بذاریم، 2 تا ویدر اسکلتون، یه دونه هم آیرون غلام، کدوم حمله نیافتید دیگه. این داداش اون حمله به اون میکنه ولی اول میره سیاها رو. خیلی منطقیه آقای موجان جان، خیلی منطقی بود. خیلی متشکرم از توضیح منطقی شما که راجع به تست نجات پرستی دادی. دوست تو مگه نیافتاده بودی پایین؟ به خاطر اینکه آیرون غلام داداشون خیلی گنده است فکر نکن. ولی ببخشید حاج آقا، ببخشید سلطان. خب آقا اگه این ویدیو 30 تا لایک بگیره من مود GTA رو نصب میکنم و با هم میریم ببینیم که چجوریه. خب آقا اینجا یه دونه از اینا حالا ما اینا میذاریم ببینیم به کدوم حمله کرد. خوبه ساداش یه دقیقه برو پایین میزنه کی داره تو رو؟ آها گرفتم کی داره تو رو. سیاه وقتی میمیرن بازم دمج هم میدن داشت میدونی. برو پایین میرم. یه دونه سفید، 2 تا سفید، یه دونه سیاه، حالا یه دونه آیرون گلم. ببینیم به کدوم حمله میکنه. هم سیاه ها میریزن سر سفیده، بعد سفیده همین رو عقب نشینی کردن. آیرون گلم با سفیده کاری نداره، یه دونه زد زیر سفیده، یه دونه میزنه زیر اون یکی سفیده. تو خیلی منطقی تو کار میکنی، منم بر اساس منطق موجان کار میکنی. منطقی سید یه دونه از اینا بین اوسوزان اندرمن ها خیلی ترسناک. یه واتساپ برو. آخ داداشمون اندرمن سیاهه. این داداشمون بهش حمله بود. بذار من دارم باش. یو اندرمن بابا سیاه ها همیشه فرار بودن دیگه. سیاه ها. آقا اگه دوست دارید یه جنگ بین اندرمن و این آیرون غلامه داداش گلمون ببینید حتما این ویدیو رو 40 تا لایک کنید. اگر هم دوست دارید مود GTA رو نصب کنید 30 تا لایک کنید. سابسکرایب های این ویدیو هم باید زیاد باشه، یعنی از 21 مشترک برسیم به چند تا؟ 35 تا یا 30 تا. من نمیدونم دیگه آقا انجام بدید. من میام همه این کاری که گفتم رو دونه به دونه انجام بدم. شما هم کامنت بذارید نظرتون رو راجع به این ویدیوهایی که براتون میذارم بذارید. آقا اینا خیلی دارن دعواشون بالا بگیره یا اول فصل. بذارید چند دیگه اندرمن بذارید. یا حسین آقا خیلی داره دعواشون بالا میگیره. این آیرون غلامه خیلی داره منو بعد نگام کنه. خدا